در این محفل مسئولین، علما، بزرگان و جمع زیادی از مردم ولسوالی اندخوی شرکت داشتند. مولوی محمد میر سارم، رئیس سرحدات اقوام و قبایل ولایت فاریاب، بر تطبیق فرامین صادره عالی قدر امیرالمومنین حفظه الله در زمینه جلوگیری از رسوم ناپسند اجتماعی از جمله مهریه‌های گزاف، مصارف سنگین عروسی‌ها، تحایف کمرشکن و هزینه‌های غیر ضروری در مراسم برگشت حجاج از حج و سایر رسومات اجتماعی تاکید کرده گفت که ساده سازی نکاح و مراسم‌ها نقش مهمی در تحکیم بنیاد خانواده و کاهش مشکلات اجتماعی دارد. عزیزان گرانقدر، شما هر کدامتان این قدر مناسب هستین که در دام خانه هر کدامشان ما مسئولین بیاییم و فرمان شیخ صاحب را در مسجد شما بشنیم، ما به شما برسانیم. ما و شما یک رواجه نادرست داریم که این فرمان شیخ صاحب حفظه الله تعالی یک چیزشان در برابر مصارف بیجا و گزاف و ناروای برگشت حج و عمره هستند. جای این که در سری جای نمازا میتین یا از اون طرف حجی صاحب میاره دیگا بار هستن، مردم نان میخورن، با جای این به خانه یک شهید بیتین، به خانه یک همسایه مسکین خود بیتین، به خاطر این یک مدرسه بیتین که در دنیا و آخرت در دو پایدای شما بشود. مولوی علاءالدین غفوری، معاون ولسوالی اندخوی فاریاب، بر تقویت اخوت اسلامی، تحکیم وحدت میان اقوام، ترک تعصبات ناپسند و رعایت حقوق اسلامی خانواده ها، به ویژه حقوق دختران تاکید نمود. موصوف حفظ همبستگی اجتماعی و پاسداری از ارزش‌های اسلامی را نقش اساسی در تأمین ثبات، آرامش و سلامت جامعه دانست. از اول تا اخیر مسئولین ما و شما تلاش دارند و کوشش دارند که ملت خود را با یک راه حق برابر کند او راه باطل را به سر ما و شما ترک کنند. ما و شما با همین تلاش باشیم، از اول گرفته تا به آخر هر مسئولی که است به روز قیامت از مسئولیت خود با حضور الله جوابگو و جواب دهنده می باشیم. کوشش کنیم که منکرات را ترک کنیم و معروف را انجام بدهیم. مولوی محمد عالم مرادی، یک تن از محتسبین ولسوالی اندخوی، بلند رفتن مصارف عروسی و سختگیری در امر نکاح را از عوامل بروز مشکلات اجتماعی دانسته، از مردم خواست در تطبیق فرامین رهبری امارت اسلامی تلاش نمایند. Bizlerin ketbelerimiz diyelim, ulemalarımız diyelim, ya Emirülmüminin hafizahullah siz bizleri bir fermanları ki sadır eden. Ol bizlerin hemişe bizlerin hayrımız ol. Şerrimize bir nase, bizlerin hiçbir nase bizlerin şerrimize ferman bulunuyor. Ona mekadiyseniz bizlerin bir resm-i ravaçlarımız var ki arusi var da. Ona mekadiyseniz köprak meher bizler köp alıyoruz. Şu cihetinden sizlerden